به نام خدا. با جلسه 17 آموزش مقدماتی نرم افزار سالید ورک در خدمتتون هستم. برای این جلسه یه گربوش حرارتی یا میشه گفت یه چیز قالباق مانندی که تو صنعت تحت این عنوان میشناسیم قراره که طراحی بکنیم. این چیزی است که حالا مثلا روی یه منیفولد گاز داغ یه همچین گربوش حرارتی سوار میشه که جلوی انتقال حرارت رو بگیره. خب من قبل از اینکه توضیحات رو بدم اینجا نیو پارت رو بزنم که اون مراحل طولانیش طی بشه. روی صفحه تاپ من یه کمانی ایجاد میکنم با دستور تانجنت آرک که مماد هست و دوتا ضلع که به صورت خطوط کانسترکشن رسم شدن. دوباره تو اسکچ دیگری کمان دیگری با همون شرایط ایجاد میشه در نقطه مقابلش و بعد روی سه نقطه‌ای که روی انتهای خطوط داریم سه تا پلین جدید تعریف میکنیم و سه تا شکل رو هر پلین ترتیب میکنیم، یک نیم دایره، یه نیم بیزی و یه مستطیل. و بعد با دستور جدیدی آشنا میشیم به نام دستور لافت که میاد از یک شکل به شکل دیگری طی یک مسیری حجم دهی رو انجام میده و در طول مسیر رفته رفته شکلش رو به شکل نهایی تغییر میده. یعنی از شکل یک شروع میکنه، مثلا از این دایره، و توی مسیر رفته رفته به این نیم بیدی تغییر شکل میده که اینجا هم توضیحاتش رو میدیم که حالا مسیرش رو تغییر میکنیم و ابتدا و انتهاش رو. یه نیم دایره دیگری دقیقاً روی همون پلین نیم دایره قبلی ایجاد میکنیم، با این تفاوت که این بار قراره از دستور اسپلیت این کمان رو به قسمت تقسیم بکنیم توی نقاط خاصی که بعد وقتی که میخوایم این دستور لاپ رو اجرا بکنیم و منتقلش بکنیم به اون شکل مستطیلی، این نقاط دو گوشه بالای مستطیل دو نقطه متناظر خودشون داشته باشن که میشه همین دو نقطه که اینجا ایجاد کردیم. یعنی دو نقطه در دو گوشه پایین و دو نقطه هم بالا وصل میشن به چهار گوشه مستطیل که این دستور لاپ رو هم اینجا راجع به همون موضوع اعمال میکنیم. بعدش خطوطی داریم که قرار فیلت زده بشن با زوایای متفاوتی. بعد از اون دوباره یک پلین جدیدی تعریف میکنیم به ارتفاع 100 میلیمتر بالاتر از تاپ پلین که تاپ پلین میشه سطح زیرین قطعه و یک ترسیم رو اون پلین اجرا میکنیم و اون رو اکسترود باز میکنیم به سمت قطعه آپ و با شیب واگرای 5 درجه و ریشه این جدید رو هم باز فیلت میزنیم و نهایتاً با استفاده دستور شل و حذف اون سه گوشه سطح بالایی و سطح زیرینش کل اون شل مد نظرمون رو استخراج میکنیم. خب بریم برای شروع. من با تاپ پلین شروع میکنم. تاپ پلین رو کلیک راست میکنیم، نورمال تو میزنیم، دوباره اسکچ و اینجا با دستور سنتر لاین یک خطی ترسیم میکنم کاملا عمودی به طول 130. این رو زوم تو فیت میکنم از دستور لاین دوباره با فور کانستراکشن و دستور انگل. اینجا من جهتی رو باید فیکس بکنم که با توجه به شکل فاصله بین زاویه بین دو خط رو به من 100 درجه داده بود. پس من اینجا با وارد کردن منفی 10 درجه میتونم این خط دوم رو اینجا ترسیم میکنم. این هم مقدارش 130 هست و با دوباره زوم تو فیت میکنم و میرم وارد کمان ها میشم. تانجنت آرک رو استفاده میکنم که یک نقطه در بالا و یک نقطه در پایین کافی بهش بدم. خودش تشخیص میده که باید این کمانی که ایجاد میکنه مماس بر خطوطی باشه که منتهی به این دو نقطه میشن و در نقطه تماس یا نقطه همین نقاط سر خطوط بر این خط ها مماس هستش. خب این اسکچ رو تمام میکنیم. اسکچ دیگری دوباره تو همون تاپ پلین ایجاد میکنم و این بار دوباره سنتر لاین، این خط که تکراری بود، وارد دستور لاین میشم و انگل فور کانستراکشن و اینجا میدونم که زاویه خط جدید من با خط قائم 120 درجه هستش. 90 درجه هم که این سمت دارم، 210 درجه در نظر میگیرم و اینجا اگر اینو ترسیم بکنم به این صورت
130 میلیمتر به این صورت اعمال میشه که با دوباره تانجنت آرک رو میزنم و نقاط ابتدا و انتها رو تعیین میکنم. این میشه شکل کلی که حالا این دوتا مسیرها رو بعدا به من میدن. خب حالا با انتخاب لاین ها وارد رفرنس جیومتری میشن. پلین و نقطه سر لاین رو انتخاب میکنم، این میشه پلین یک. لاین دوم رو انتخاب میکنم، رفرنس جیومتری، پلین، نقطه رو انتخاب میکنم، میشه پلین دو. دوباره لاین سوم و رفرنس جیومتری، پلین رو میزنم، نقطه سر لاین رو انتخاب میکنم و این میشه پلین سه. اگر تو ویو ایزومتریک نگاش بکنم میبینیم که پلین یک دو سه به چه صورت هستش. خب من با پلین دو شروع میکنم، نورمال تو و اسکچ میزنم. اینجا من یه نیم دایره میخواستم، میتونم از سنتر پوینت آرک استفاده بکنم یا یه دایره ترسیم بکنم و بعد نصفش رو ببرم، فرق زیادی نداره. من اینجوری به این صورت این رو شروع میکنم و اینجا شعاع رو تغییر میدم. گفتیم دایره‌ای که میخوایم ترسیم بکنیم قطرش هست 67.5 شعاعش هست، پس این رو 67.5 شعاعش رو قرار میدم و این رو آرک رو تغییر میکنم. ابزار لاین رو برمیدارم، دو سر این دایره رو به هم وصل میکنم و دوباره ایزومتریک وارد پلین یک میشم، نورمال تو میکنم و اسکچ میزنم. اینجا من نیم بیزی دارم، از دستور الیپس پارشال الیپس رو انتخاب میکنم. اول باید مرکز رو بزنم، بعد یک قطر که اینجا قطر کوچیک رو در نظر میگیرم، بعد قطر بزرگ و قسمتی از کمان رو که مد نظرم هست انتخاب میکنم و اینجا میام قطرها رو اصلاح میکنم. خب میدونم که یک قطر من که قطر بزرگی هم باشه 50 هستش و قطر دیگرم 35. این رو همینجا تایید میکنم و با دستور لاین دو سر نیم بیزی رو به هم وصل میکنم، از اسکچ خارج میشم و دوباره ایزومتریک نگاهش میکنم و رو پلین سه باید نورمال تو و بریم برای ترسیم مستطیل. برای مستطیل من میتونم از دستور رکتنگل استفاده بکنم، میتونم هم از خود لاین ترسیم رو انجام بدم. پیشنهاد خاصی ندارم راجع به این، خودم ترجیحم اینه که از لاین کمک بگیرم. مستطیل من 75/45 هستش، پس این نیم ضلع طول رو اگر 75 تقسیم بر 2 در نظر بگیرم میشه 37.5. یه 45 عرض دارم، طول 75، اینجا میرسم به عرض 45 و نهایتا این هم 35. حالا واسه این که من مطمئن باشم که توی دستور لافت مشکل پیش نمیاد، میام یه کار انجام میدم، این دوتا لاین رو انتخاب میکنم، دیلیتش رو میکنم و دو سر گوشه های پایین مستطیل رو مستقیم به هم وصل میکنم که نقطه وسطی وجود نداشته باشه. خب این حالا فقط واسه رفع نگرانی و یعنی ممکنه هیچ مشکلی هم ایجاد نشه. خب اینجا من میام اول وارد برای لافت یک اسکچ 3 رو انتخاب میکنم و اسکچ 5 رو اسکچ 3 و اسکچ 4 رو و با دستور لافت اینجا من باید سنتر لاین یا گاید کرو انتخاب بکنم. با دادن سنتر لاین پیشنمایشی به من نشون نمیده، پس میرم توی گاید کرو و با گاید کرو این رو ترسیمش رو اینجا میبینم. خب حالا دوباره یه نیم دایره ای باید ایجاد کنم که با اسکچ 5 بتونم لافتش رو اجرا بکنم. پس پلین 2 رو انتخاب میکنم، دوباره نورمال تو میزنم، وارد اسکچ میشم و با ابزار سنتر پوینت آرک مبدأ رو میگیرم، از ابتدا تا انتهای 180 درجه مورد نظرم رو انتخاب میکنم و دستور لاین دو سرش رو به هم وصل میکنم.
حالا برای اینکه این کمان رو به قسمت مورد نظرم تقسیم بکنم، میام اول یه سنتر لاین تعریف میکنم با زاویه 35 درجه و میگم از این مرکز به محیط نیم دایره بسته میکنم. دوباره یه لاین دیگه angle for construction، این بار با منفی 35 درجه و اینجا این رو به این وصل کنم. دقت داشته باشید که این 35 درجه‌ای که اینجا هست من راه‌های مختلفی برای اعمالش دارم. یکی این که بگم این امتداد این اگر از این نقطه بگذره میاد از اینجا رد میشه و نسبت به این خط افق محور مثبت x میشه منفی 35 درجه و با وارد کردن منفی 35 درجه مثل الان این مقدار رو خواهم داشت. حالت دوم اینه که بگم این کلش 180 درجه است، 35 رو ازش کم بکن میرسم به 145 درجه و 145 درجه هم همین پاسخ رو به من میده. خب از دستور لاین خارج میشم. اینجا برای اسپلیت کردن روی صفحه که دستور اسپلیت رو ندارم، یه لحظه من ببینم دیدی نه. خب میریم توی تولز، بخش اسکچ تولز، اسپلیت انتیتی. حالا اگر من رو نقاط تماس کمان و خطوط کانستراکشنی که ترسیم کردم کلیک بکنم، این رو من خواهم داشت. الان ببینید این کمان قسمت بالایی جدا شده، این قسمت جدا، این قسمت هم جدا هستش. خب حالا من دیگه اسکچ میبندم و دوباره ایزومتریک نگاهش میکنیم. حالا یه اسکچ 6 دارم که همون نیم دایره هستش، با این تفاوت که کمان نیم دایره به 3 قسمت تقسیم شده. یه اسکچ 5 دارم که مستطیلمون هستش و اینها رو میخوام آفتت باز بدم و لایت کرو هم باید اجرا بکنم. خب دقت کنید که اینجا دو تا دایره سبز رنگ وجود داره که اشتباه وارد شده و این پیچش رو دارید توی اون حجمی که قرار اعمال بشه میبینید. من این رو باید تغییر بدم و این نقطه رو جابجا بکنم. الان ببینید درست شد. و همچنین گاید کربی باید داشته باشم که بهش میدم این رو و اینجا مسیر دورانی رو میبینید که اجرا میکنم. خب من این رو تایید میکنم و خب برسیم به شکل کلی و در اینجا چند تا فیلت داریم که فیلت ها رو میخوام به ترتیب اجرا بکنم. ابزار فیلت رو انتخاب میکنم، مولتی ریدیوس فیلت رو کلیک میکنم و اول مقدار 55 رو وارد میکنم برای این قسمت و این قسمت. اینها مقدار 55 میگیرم، بعد مقدار رو به 25 تغییر میدم، این خط رو 25 قرار میدم و بعد مقدار رو به 20 تغییر میدم و این خط رو 20 اجرا میکنم. خب فکر میکنم نیاز به یک ویرایشی داره اینجا. اسکچ اج 1 55 هستش، اج 2 هم باید 55 باشد، اج 3 باید 25 باشه و اج 4 هم که خب نه اشتباه شد. اج 1 55 درست، اج 2 55 درست، اج 3 25 درسته. خب اج 4 20 این هم درست شد. فقط این اج 2 نباید 25 باشه، باید 55 باشه. بسیار خوب. الان روی شکل میبینیم این 55 55 20 25 و این رو تایید میکنم. حالا شکل صفحه تا پلین رو انتخاب میکنم و رفرنس جیومتری میزنم پلین و به طول 100 میلیمتر فاصله در سمت بالا این رو ایجاد میکنم. یک پلین 4 دارم که نورمال زوم میکنم و وارد اسکچ بشم. اینجا من یک فاصله از سطح بالایی دارم که 70 میلیمتر هستش و بعد ادامه رو با دستور لاین اجرا میکنم. یه مستطیلی با گوشه های گرد که خود مستطیل 75 در 55 هستش.
پس این رو من 27 و نیم وارد میکنم، این میشه 75، این سمت 55، دوباره 75، این هم نهایتا دوباره بزنم و از دستور لاین خارج میشم، وارد دستور فیلت میشم، مقدار فیلت رو روی 12 و نیم میذارم و 4 نقطه 4 گوشه مستطیل رو انتخاب میکنم. این هم از دستور فیلت. حالا تو ویو ایزومتریک وارد سربرگ فیچرز میشم، اکسترود باز، جهت رو به بالا هست، برعکس میکنم رو به پایین بشه، ان کاندیشن رو روی آپ تو نکست میذارم و درافت آوتوارد به اندازه 5 درجه که واگرا باشه. این رو همینجا به این صورت اعمال میکنم. حالا دوباره یه فیلت دیگری داریم در انتها که اونم باز 12 و نیم هستش. من دستور فیلت رو میذارم روی 12 و نیم میلیمتر و با انتخاب این خط کل مسیر دور قدمون انتخاب میشه و این رو هم تایید میکنم و در نهایت وارد دستور شل میشیم. ضخامت شل رو 1.5 میلیمتر در نظر میگیرم. فیت تو ریموو یعنی صفحاتی که قرار حذف بشن، یکی این صفحه هست، یکی صفحه بالایی. دوران میدم رو فرونت ویو این صفحه، بک ویو این صفحه و باتم ویو این صفحه. این هم به این صورت تبدیل به شل میشه. حالا اگر من این رو به این صورت پلین ها رو هم مخفی کنم و به این صورت نگاهش کنم، اجازه بدید من میتونم متریال رو تغییر بدم. با ادیت متریال میشه مثلا استنلس استیل، مثلا گالوانایت استیل یا هر چیزی که مد نظرتون باشه میتونید انتخاب بکنید، یا آلومینیوم الو، چیزای مختلفی هست. من حالا فقط من باب این که چیز براق زیبایی بشه کروم استنلس استیل رو انتخاب میکنم و اپلای میکنم، میبندم و این رو اگر پلین وایتش رو کنیم، خب ببینید این الان یک همچین چیزی در میاد. خب این حالتا دیگه اینجا به اتمام میرسه. شما رو به خدا میسپارم. خدایا رو نگهدارتون.